پوران با نام اصلی فرهدخت عباسی طاقانی متولد 15 بهمن 1312 هستند. ایشون در دهه 30 یکی از مشهورترین خوانندگان ایران بود و این شهرتش رو تا اواسط دهه 50 همچنان حفظ کرد. پوران پس از اینکه تحصیلات متوسطه رو در دبیرستان اسدی تهران به اتمام رسوند، وارد هنرستان عالی موسیقی شد و از شاگردان عباس شاپوری که آهنگساز بود و در سال 1330 کار خوانندگی رو با نام بانوی ناشناس آغاز کرد. در سال 1331 وارد رادیو ایران شد. او با نام بانوی ناشناس در صفحه گرامافون میخوند، اما بعد از آشنایی با عباس شاپوری که استاد و ترانه‌ساز بسیاری از کارهای پوران بود، با عباس شاپوری ازدواج کرد و با نام بانو شاپوری شناخته میشد و به فعالیت هنری خودش ادامه داد. حاصل این ازدواج هم پسری به نام شهریار بود. عباس شاپوری به مدت 7 سال پوران رو تحت آموزش مستقیم خودش قرار داد و حدود 100 آهنگ برای او ساخت و اجرا شد. اما سرنوشت عباس شاپوری هم بسیار تلخه که در ادامه ویدیو بهش خواهیم پرداخت. پوران پس از مدتی تونست وارد برنامه گلها بشه و فعالیت‌های او بیشتر ترانه‌خوانی بود. او در سال 1339 وارد کار سینما هم شد و در چندین فیلم بازی کرد. پوران در دهه 30 یکی از معروف‌ترین آوازخوانان ایران بود و برای یک دهه کامل و شاید هم بیشتر یکی از بی‌رقیب‌ترین آوازخوانان ایران. اما ماجرای مراسم ختمی که پوران برای پسرش گرفت چی بود؟ شهریار فرزند مشترک عباس شاپوری و پوران بود. پس از جدایی پدر و مادرش به لس آنجلس رفت. اما انگار پوران از پسرش بعد از این سفر سرخورده شده بود. ناصر رستگار نژاد گفته وقتی با پوران صحبت می کردم او در مورد پسر شهریار گفت هر چی به شهریار گفتم مادر تو یک زن مشهوره، چرا میخوای اسم منو خراب کنی؟ شهریار رعایت منو بکن. اما دیدم بچه‌های دیگر من رو هم داره خراب میکنه، بچه‌هایی که ثمره ازدواج من و روشنزاده بودن. هر چقدر به شهریار گفتم که آبروی من رو حفظ کن فایده‌ای نداشت. این بود که بهش گفتم برای همیشه باید بری و منو دیگه نبینی. پوران میگه رفتم یک ختم هم برای شهریار گرفتم و سیاه پوشیدم و گفتم شهریار مرده. همه هم باور کردند. و اما سرگذشت تلخ عباس شاپوری و خانم پوران به مناسبت‌های خاص برای بعضی ژنرال‌های عیاش باید می‌خوند و آخر شب هم برای دربار و تیمور بختیار. در اواخر دهه 30 پوران از همسرش عباس شاپوری جدا شد و ارتباطش رو با او قطع کرد. علت جدایی ورود تیمور بختیار رئیس ساواک ایران به زندگی این دو هنرمند بود. بختیار ناگهان دلباخته پوران شاپوری شده بود. پوران هم تحت تأثیر ثروت و قدرت و شهرت تیمسار قرار گرفته بود و دلبسته او شده بود. اعتراضها و شکایت‌های عباس شاپوری به جایی نرسید و بختیار پوران رو از چنگ شوهرش بیرون آورد. عباس شاپوری به هر کجا که رفت با تمسخر و تحقیر با او برخورد شد و به او میگفتند کرم از خود درخته و خود پوران تمایل به این رابطه داشته. عباس شاپوری افسرده و غمگین با این همه استعداد در آهنگسازی دنیای هنر رو برای همیشه رها کرد و تن به پستویی در دکان سازفروشی میدان تجریشش داد. و اما خانم پوران بعد از جدایی عباس شاپوری مدتی بعد از بختیار هم جدا شد و به همسری حبیب روشنزاده کارشناس ورزشی تلویزیون در اومد. این ازدواج دوم هم منجر به طلاق شد و 2 فرزند به نامهای امید و آرزو روشنزاده ثمره این ازدواج بودند. پوران بعد از انقلاب 57 به همراه فرزندانش به آمریکا رفت و ساکن لس آنجلس شد و در غربت فعالیت هنریش رو ادامه داد، اما خب خیلی کمتر از قبل. پوران در اوایل سالهای دهه 60 دچار سرطان سینه و ناراحتی‌های کبدی شد. او که در اواخر دهه 60 به ایران بازگشته بود، با اوج گرفتن بیماریش دوباره قصد رفتن به آمریکا جهت معالجه رو داشت، اما ممنوع الخروج بود و بخشی از اموال و دارایی‌هاش هم در ایران توقیف و مصادره شده بود. سال 67 وقتی پوران سرطان گرفت از خارج از کشور به ایران اومد و ناامید به معالجه خودش ادامه داد. چند شب مهمان پرویز یاحقی بود. به نقل از دوستی که با پرویز دوست بود و رفت و آمد داشت،
پوران عذاب میکشید و شبی با ویولون پرویز به سختی خوند و برای عباس شاپوری اشک میریخت. خوب میدونست که این سالها شاپوری چی کشیده. به پرویز گفت این روزهای آخر عمر درخواستی ازت دارم. عباس رو بیار ببینمش تا نمردم. شبی حالش خراب شد و در بیمارستان دی بستری شد. با عجز و التماس به پرویز یاحقی گفت برای 1 ساعت هم که شده عباس رو بیار. چند روز بعد همراه پرویز و همایون خرم رفتیم سراغ عباس شاپوری. هنوز در پستو بود اما از وضع پوران خبر داشت. تا گفتیم سلام گفت سلام، میدونم برای چی اومدید، نمیام. شروع کرد به گریه و روزگارش رو در این سالهای سخت مرور کرد و اشک ریخت. حدود 35 سال تنهایی و گوشه نشینی و بدبختی. بعد از 2 ساعت التماسهای پرویز و خرم که گفتند پزشکش گفته چند روز دیگه بیشتر زنده نیست. شاپوری گفت نمیام، بذار با همون چهره تو خاطرم بمونه. نمیتونم با این حال ببینمش، هنوزم عاشقشم. هی میگفت ای تیمور نامرد. به سختی لباسهای شاپوری رو تنش کردیم و عقب ماشین وسط خرم و پرویز نشست. در بین راه لرزش عجیبی در دست شاپوری ایجاد شد. صداش رو در حین رانندگی میشنیدم. او التماس پرویز میکرد که منو برگردونید. حدود ساعت 9 شب به بیمارستان رسیدیم. پرستارها دورمون رو گرفتن. پرویز با سوپروایزر هماهنگ کرده بود و گفته بود که ماجرا از چه قراره. پوران در اتاق شیک و تک تخته‌ای حضور داشت. در رو که باز کردیم صحنه‌ای به وجود اومد که ای کاش فیلم می‌گرفتیم. نه تنها هر دو گریه کردند که حتی پرستارها هم گریه می‌کردند. چند دقیقه دست پوران گریه کنان به سمت عباس دراز بود و عباس از 1 قدمی در نمیتونست جلوتر بره. صحنه‌ای رمانتیک و تراژیک که فقط صدای گریه شنیده میشد. بعد از چند دقیقه پوران گفت عباس اومدی؟ پرویز و مهندس خرم 2 طرف عباس رو گرفتند و به زور عباس رو کشوندند به سمت تخت. پوران دست عباس رو گرفت و به سمت خودش کشوند و بوسیدش. اشک همه سرازیر شد. پرویز به همه اشاره کرد که اتاق رو ترک کنیم و در رو از پشت قفل کرد. سکوت عجیبی در راهرو حاکم بود. 20 نفری منتظر بودیم. صدایی هم از اتاق بلند نمیشد. سوپروایزر گفت نکنه هر دو سکته کرده باشن. اجازه بدید در رو باز کنیم. صحنه ای رمانتیک تر دیدیم. هر دو در بغل هم اشک میریختند و همدیگر رو میبوسیدند. صورت هر دو قرمز و پر از اشک. پرستارهای بخش‌های دیگه هم اومده بودن. همه گریه میکردن. حریف نمیشدیم عباس رو از بیمارستان ببریم. میگفت میخوابم پیش پوران. پرستار گفت باید داروهاشو بخوره و بخوابه. استرس پوران زیاد شده بود و بیماری در اون لحظات شدت گرفته بود. او به سختی حرف میزد. عباس اصرار میکرد که بمونم و پرستارها میگفتند فایده نداره. تا ساعت 12 موندیم. خسته و ناامید عباس رو بردیم خونه پرویز. چند روز بعد پوران فوت کرد و در امامزاده یحیی کرج مراسم خاکسپاریش با صدای ناله که نه زجه های عباس تمام شد و چند سال بعد عباس هم دار فانی رو ودا گفت. پوران در تاریخ 12 مهر 1369 از دنیا رفت. روح شاد و یادش گرامی. لطفاً شما عزیزان هم 1 جمله در وصف پوران بنویسید.